تصور کن توی زندگی دیگه توی قصر بزرگ زندگی میکردی. تاج طلا رو سرت بود و هر چیزی که دلت میخواست جلو پات گذاشته میشد. حالا فکر کن این زندگی فقط یه خواب نبوده بلکه واقعا مال تو بوده. میدونی چجوری میشه فهمید تو گذشته چه کسی بودی؟ برج تولدت راز این معما رو برات باز میکنه. آماده‌ای بفهمی تو توی یه زندگی دیگه شاه بودی، میلیاردر بودی یا شاید هم یه هنرمند مشهور؟ پس با من همراه شو چون قراره یه سفر جادویی به گذشته‌های اسرارآمیزت داشته باشیم. قبل از شروع گفتن این 5 نشان خورشیدی یه نکته خیلی مهم رو بگم، اینکه چه اشخاصی از شماهایی که متولد این 5 برج هستین این گفته ها براتون خیلی دقیق تر میشه ربط مستقیم به این داره که تو کدوم یکی از چرخه ها روحتون در حال حاضر قرار داره. تو استرولوژی ما برای هر نشان زودیاک 3 چرخه داریم و اینکه شما در حال حاضر در کدوم یکی از این چرخه ها قرار گرفتین ارتباط مستقیمی داره با بالا رفتن دقت این موضوعی که امروز بهتون میگم. در ابتدا از برج لئو شروع میکنم. همون برج فلکی که انگار از روز اول تاج پادشاهی رو سرش بوده. چرا به لئوها میگن سلطان و ملکه دنیای زودیاک؟ باور کنین یا نه اینا انگار توی زندگی دیگه واقعا پادشاه و ملکه بودن. بذارید با زبون خودمونی بازش کنم که چرا این حرفا فقط یه حدس ساده نیستش بلکه یه داستان پر از زرق و برق و اعتماد به نفسه که تا آخرش میخوایم بشنوین. اولین چیزی که باید بدونین اینه که لئوها انگار با ژن سلطنتی به دنیا اومدن. فکر کنین به یه قصر بزرگ با دیوارهای طلاکاری شده، یه تخت پادشاهی که فقط با دیدنش آدم حس قدرت میگیره و یه عالمه خدمتکار که دورشون میچرخن و میگن هر چی شما بگین قربان. حالا چرا اینو میگم؟ چون اگه یه نگاه به لئوهای دور و برتون بندازین میبینین که اینا همیشه دنبال چیزای خاص و با کلاسن. مثلا اگه قرار لباس بخرن حتما باید از اون برندایی باشه که فقط اسمشو آدم میبره تو دنیای لاکچری. یا اگه برن رستوران یه بشقاب غذای ساده نمیخورن. نه، حتما باید یه چیزی باشه که انگار یه سرآشپز فرانسوی با اهمیت و عشق خاصی براشون درست کرده باشه. اینا ذاتاً به سمت چیزای اشرافی کشیده میشن، انگار یه حافظه قدیمی تو وجودشون دارن که میگه ما یه روزی این دنیا رو زیر پاهامون داشتیم. لئوها فقط تو انتخاب لباس و غذا اینجوری نیستن بلکه تو دنیای هنر هم همینن. مثلا اگه برن موزه یه راست میرن سراغ تابلوهای گرون قیمت و خاص از اونایی که فقط یه پادشاه میتونست تو قصرش داشته باشه. یا اگه برن کنسرت حتما باید جای وی آی پی باشه که از اون بالا همه چیزو زیر نظر داشته باشن. اینا انگار تو ناخودآگاهشون یه نقشه قدیمی از زندگی پرشکوهشون دارن، یه زندگی که توش همیشه بهترینا مال اونا بوده. حالا فکر کنین اگه لئو بودین اولین چیزی که تو قصرتون میذاشتین چی بود؟ یه تابلو نقاشی غول‌پیکر از خودتون یا یه تاج الماس نشان که همه رو خیره کنه؟ بیاین یکم از اعتماد به نفسشون صحبت کنیم. لئو راه که میرن انگار یه موسیقی حماسی تو پس زمینه پخش میشه. شونه هاشونو صاف نگه میدارن، سرشونو بالا میگیرن و با یه لبخند مطمئن به همه نگاه میکنن. این اعتماد به نفس از کجا میاد؟ یه احتمال جالب اینه که اینا تو زندگی گذشتهشون اونقدر فراوانی و قدرت داشتن که هنوزم یه جورایی حسش میکنن. مثلا فکر کنین یه روزی تو تالار قصرشون نشسته بودن در حالی که وزیرا و مشاورا دورشون جمع شده بودن و منتظر دستور بودن. حالا این حس هنوزم تو وجودشونه، انگار هر جا که میرن یه تخت نامرئی باهاشونه که میگه من اینجام که بدرخشم. اما قسمت جالب اینه که این فراوانی که ازش صحبت میکنن فقط تو چیزای مادی نیستش. لئوها یه جورایی روح بزرگی دارن که انگار از همون زندگی سلطنتی به ارث بردن. مثلا اگه یه مهمونی راه بندازن حتما باید همه چیز عالی بشه، از غذا و دکور بگیر تا حال و هوای جمع. اینا نمیتونن کم بیارن چون ذاتشون بهشون میگه که همیشه باید تو اوج باشن. شما چه جور مهمونی میگرفتین؟ یه جشن تو باغ قصر مانند
با فشفشه و رقص یا یه شام اشرافی با شمعدونای نقره‌ای؟ در انتهای این برج بذارین یه سوال جالب ازتون بپرسم که خودتونم تو این داستان شریک بشین. اگه شما تو زندگی گذشته‌تون یه پادشاه یا ملکه بودین، فکر میکنین چه جور آدمی بودین؟ یکی که با قدرت و ابهت همه رو رهبری میکرد یا یکی که با قلب بزرگش همه رو دور خودش جمع میکرد؟ لئوها بهمون یاد میدن که یه ذره از اون حس سلطنتی هنوزم میتونه تو وجودمون باشه، فقط کافیه پیداش کنیم و بذاریم بدرخشه. شاید وقتشه بیا آرزوی بزرگ کنیم و مثل یه لئو با اعتماد به نفس بریم دنبالش. تو چی فکر میکنی؟ برج بعدی برج تارس هستش، اردیبهشت ماهی‌ها. اینا انگار توی زندگی دیگه یه میلیاردر حسابی بودن. انگار که شما تارسی‌ها با یه حس غریزی برای زندگی لوکس به دنیا اومدین. فکر کنین به یه خونه بزرگ با مبلای چرم اعلی، یه گاراژ پر از ماشین‌های مدل بالا و یه کمد پر از لباسایی که فقط با دیدنشون میفهمین طرف حسابی جیبش پره. حالا چرا اینو میگم؟ چون اگه یه تارسی رو از نزدیک ببینین، از همون اول یه چیزایی تو رفتارش داد میزنه که این آدم یه روزی غرق ثروت بوده. مثلا طرز لباس پوشیدنش همیشه جنس خوب هستش، با پارچه با کیفیت، و یه جورایی انگار با یه نگاه میفهمن چی ارزش خریدن رو داره و چی نداره. از یه مایل دورتر میتونی بوی پول و کلاسشون رو حس کنی. تارسی‌ها فقط تو لباس اینجوری نیستن، بلکه تو انتخاب غذاشون هم همینن. اینا هم مثل لئوها عاشق غذاهای لاکچری ان. مثلا اگه قرار شام بخورن یه رستوران معمولی نمیرن. حتما باید یه جای گرون باشه که بشقاب غذاش انگاری اثر هنریه. استیک آبدار با سس مخصوص یا یه دسر که فقط اسمشو تو فیلم‌ها شنیدی. اینا انگار از همون زندگی گذشتهشون یاد گرفتن که فقط باید بهترینا رو سر سفرهشون بیارن. حالا یه لحظه تصور کن تو توی همچین رستورانی نشستی. اولین چیزی که سفارش میدی چیه؟ این حس ثروت و سلیقه فقط تو چیزای ظاهری هم نیستش. تو وجودشون هم ریشه داره. تارسی‌ها وقتی راه میرن انگار یه آرامش عجیب دارن که فقط از آدمای پولدار قدیمی میبینی. شونه‌هاشون صافه، قدماشون مطمئنه و یه جورایی انگار میدونن کجا دارن میرن. این ممکنه از اینجا بیاد که تو زندگی گذشتهشون اونقدر پول و دارایی داشتن که هنوزم یه گوشه ذهنشون یادشونه چطور باید زندگی رو با کیفیت بالا بگذرونن. مثلا فکر کن یه روزی تو عمارتشون نشسته بودن در حالی که خدمتکارا براشون چای تو فنجونای نقره‌ای می آوردن و حسابدارشون داشت سود سالانه‌شون رو گزارش میداد. حالا این حس هنوزم تو ذاتشونه، انگار هر جا میرن یه عطر لاکچری باهاشون میاد. تارسی‌ها هیچ وقت دنبال لباسای ارزون و معمولی نیستن. اینا فقط جنس با کیفیت میخرن، از کت و شلوارای دستدوز بگیر تا کیف و کفشایی که انگار فقط برای افراد پولدار ساخته شدن. مثلا اگه برن خرید یه راست میرن سراغ اون مغازه هایی که ویترینش فقط با دیدنش آدمو وسوسه میکنه. حالا یه سوال از شما میپرسم، اگه تو زندگی گذشته‌ت یه میلیاردر بودی فکر میکنی چه جور آدمی بودی؟ یکی که با پولش دنیا رو میگشت یا یکی که فقط بهترینا رو دور خودش جمع میکرد؟ برج بعدی برج لیبرا هستش، مهرماهی‌ها. اینا همیشه یه جورایی بوی پول و سلیقه گرون میدن. انگار که توی زندگی دیگه توی خانواده ثروتمند بزرگ شدن. لیبراها انگار با یه حس ذاتی برای چیزای شیک و با کلاس به دنیا اومدن. فکر کنین به یه عمارت بزرگ با لوسترهای کریستالی که نورش چشم آدمو میزنه، یه باغ پر از گلای خوشبو و یه کمد پر از لباسایی که فقط با دیدنشون میفهمین طرف تو چه خانواده‌ای بزرگ شده. اگه یه متولد برج ترازو رو از نزدیک ببینین، از همون اول میفهمین که اینا عاشق چیزای خاصن. مثلا لباسایی که میپوشن همیشه خوش‌دوخت، شیک و یه جورایی انگار فقط برای کسایی طراحی شده که تو مهمونی‌های اشرافی دعوت میشن. یا اگه برن رستوران حتما باید یه جای گرون قیمت باشن که فقط اسمش آدمو به وجد میاره.
تو فکر کن اگه لیبرا هستی اولین چیزی که تو خونت میذاری چی بودش؟ یه تابلو نقاشی گرون یا یه پیانوی سفید که فقط تو فیلم‌ها میبینی؟ لیبراها فقط تو لباس و غذا اینجوری نیستن، بلکه کلاً سلیقه‌شون گرونه. مثلا اگه قراره خرید کنن نمیرن سراغ چیزای معمولی. اینا عاشق اینن که برن تو فروشگاه‌هایی که ویترینشون انگار یه نمایشگاه هنریه. کیفای دستدوز، ساعت‌های مارکدار و یه عالمه چیزایی که شاید یکم بیشتر از بودجهشون باشه، ولی سعی میکنن اونو حتما بگیرن. اینا وقتی خرید میکنن انگار دارن یه تجربه زندگی رو میخرن، نه فقط یه جنس. این عشقشون به چیزای قشنگ فقط تو خرید کردنشون نیست، تو وجودشون هم هستش. لیبراها وقتی راه میرن انگار یه حاله زیبا دورشونه. یه جور آرامش و تعادل تو رفتارشون دارن که فقط از آدمای بزرگ شده تو خانواده‌های پولدار میبینی. مثلا فکر کن یه روزی تو سالن پذیرایی زیباشون نشسته بودن، در حالی که مهمونا با لباسهای فاخر دورشون جمع شده بودن و همه منتظر بودن ببینن این لیبرا چی میگه یا چی میپوشه. این حس هنوزم تو ذاتشونه، انگار هر جا میرن یه عطر اشرافی باهاشونه که همه رو جذب میکنه. لیبراها وقتی پای خرید به وسط میاد هیچ خط قرمزی ندارن. مثلا اگه یه جفت کفش گرون ببینن که به دلشون بشینه، حتی اگه حساب بانکیشون خالی بشه بازم میخرنش. اینا انگار از همون زندگی گذشتهشون یاد گرفتن که زندگی یعنی لذت بردن از چیزای قشنگ و اگه لازم باشه یکم بیشتر خرج میکنن تا اون لذت رو ببرن. حالا تو بگو اگه جای اونا بودی تا کجا پیش میرفتی؟ اگه تو توی زندگی گذشته‌ات داخل یه خانواده ثروتمند بزرگ شده بودی، فکر میکنی چه جور آدمی بودی؟ یکی که با سلیقش همه رو شگفت زده میکرد یا یکی که با قلب بزرگش همه رو دور خودش جمع میکرد؟ لیبراها به همون یاد میدن که یه ذره از اون حس قشنگ دوستی هنوز هم میتونه تو وجودمون باشه. فقط کافیه پیداش کنیم و بذاریم زندگیمون رو رنگین تر کنه. شاید وقتشه یه آرزوی شیک بکنیم و مثل یه لیبرای با کلاس بریم دنبالش. برج بعدی برج کماندار هستش. آذرمایای عزیز. همون برج فلکی که انگار از روز اول با شانس و ماجراجویی به دنیا اومده. امروز میخوایم ببینیم که چرا کماندارا همیشه به شکلی بوی زندگی لاکچری و آزادی میدن. تو زندگی‌های دیگه‌شون انگار همیشه با بهترین وسایل حمل و نقل اون زمان دنیا رو زیر پاهاشون میگشتن. اولین چیزی که باید بدونین اینه که کماندارا انگار با یه ستاره شانس تو جیبشون به دنیا اومدن. فکر کنین به یه زندگی که توش یه جت شخصی گوشه فرودگاه منتظرته، یه چمدون پر از لباسای شیک و یه نقشه جهان که پر از مقصدهای مختلفه. حالا چرا برای شما اینو میگم؟ چون اگه یه کماندار رو از نزدیک ببینین میفهمین که اینا هیچ وقت به کم راضی نمیشن. مثلا اگه قرار سفر برن یه هتل معمولی نمیرن، حتما باید یه جای 5 ستاره باشه که از پنجرش دریا رو ببینن. یا اگه قرار مهمونی برن حتما باید بین آدمای VIP باشن. انگار ذاتاً میدونن چطور باید تو جمع بدرخشن. تو فکر کن اگه کماندار بودی اولین مقصدت با اون جت شخصی کجا بود؟ کماندارا چه معروف باشن چه نباشن انگار زندگی لاکچری همیشه تو دسترسشون بوده. اینو از این میفهمیم که هیچ وقت به چیزی که کمتر از بهترین باشه رضایت نمیدن. مثلا اگه قرار غذا بخورن یه ساندویچ ساده نمیخورن، حتما باید یه چیزی باشه که انگار یه سرآشپز معروف براشون درست کرده. یا اگه قرار لباس بپوشن یه تیپ معمولی نمیزنن، نه، حتما باید یه جوری باشه که همه برگردن و نگاهشون کنن. اینا انگار از همون زندگی گذشتهشون یاد گرفتن که زندگی یعنی لذت بردن از بهترینا. حالا یه لحظه تصور کن با یه کماندار رفتی سفر، اولین چیزی که برات رزرو میکرد چی بود؟ اما این حس لاکچری و شانس فقط تو انتخاباشون نیستش، تو وجودشون هم هستش. این جذابترین بخش داستانه. کماندارا وقتی راه میرن انگار یه موسیقی ماجراجویانه تو پس زمینه پخش میشه. قدماشون پر از انرژی و اعتماد به نفسه و وقتی حرف میزنن انگار همه چشا رو خودشون قفل میکنن.
این از کجا میادش؟ یه احتمال جالب اینه که اینا تو زندگی دیگرشون اونقدر تو جمع و گرد هماییای مهم و VIP بودن که هنوزم یه جورایی حسش میکنن. مثلا فکر کن یه روز تو کابین جت شخصیشون نشسته بودن در حالی که از پنجره ابرا رو نگاه میکردن و نقشه سفر بعدیشون رو میکشیدن. حالا این حس هنوزم تو ذاتشونه. انگار هر جا میرن یه عطر آزادی و قدرت باهاشونه. بیاین یکم از رفتارشون تو جمع بگم. کماندارا وقتی توی اتاق پر از آدمای مهم راه میرن انگار از قبل تمرین کردن. با همه دست میدن، با یه لبخند گرم حرف میزنن و یه جوری رفتار میکنن که انگار صاحب اون جمعن. اینا ذاتاً میدونن چطور باید وسط مهمونی بدرخشن. انگار تو زندگی گذشتهشون بارها تو همچین موقعیتایی بودن. مثلا اگه یه مهمونی گرون قیمت باشه، کماندارا همونیان که همه رو دور خودشون جمع میکنن و با داستانای سفراشون همه رو میخکوب میکنن. حالا تو همچین جمعی چیکار میکردی؟ یه داستان جالب تعریف میکردی یا همه رو با یه حرکت عجیب غافلگیر میکردی؟ در انتهای این برج یه سوال جالب از شما میپرسم. اگه تو زندگی گذشته‌ات یه آدم خوششانس با جت شخصی بودی، فکر میکنی چه جور شخصیتی داشتی؟ یکی که با شانسش دنیا رو زیر پا میذاشت یا یکی که با قلب بزرگش همه رو همراه خودش میبرد؟ کماندارا بهمون یاد میدن که یه ذره از اون حس آزادی، لاکچری و ماجراجویی هنوز میتونه تو وجودمون باشه. فقط کافیه پیداش کنیم و بذاریم زندگیمون رو پر از ماجراجویی کنه. شاید وقتشه یه آرزوی بزرگ کنیم و مثل یه کماندار خوششانس بریم دنبالش. و برج آخر، برج کپریکورن، دیمایه‌های عزیز. همون برج فلکی که انگار از روز اول با کت و شلوار و یه دفتر بزرگ مدیرعاملی به دنیا اومده. حالا بریم این برج رو ببینیم که شما چرا همیشه یه جورایی بوی موفقیت و ثروت میدید. اینا انگار توی زندگی دیگه همشون مدیرعامل بودن. اولین چیزی که باید بدونین اینه که کپریکورنیا انگار با یه نقشه موفقیت تو ذهنشون به دنیا اومدن. داستان زندگیشون پر از تلاش، جاه طلبی و زندگی لاکچریه. فکر کنین به یه دفتر بزرگ تو بالای یه برج شیشه‌ای، یه میز چوبی گرون قیمت که روش پر از کاغذهای قراردادهای میلیونیه و یه گاراژ که توش چند تا ماشین لاکچری پارک شده. حالا چرا اینو میگم؟ چون اگه یه کپریکورنی رو از نزدیک ببینین از همون اول میفهمین که اینا برای کار و هدفشون زندگی میکنن. به عنوان مثال طرز کار کردنشون همیشه جدی، منظم و با یه برنامه ریزی که انگار از یک کتاب قانون موفقیت در آوردن. یا جاه طلبیشون، اینا هیچ وقت به یه چیز کوچیک رضایت نمیدن، همیشه دنبال قله هستن. حالا تو بهم بگو که اولین هدف تو زندگی چی هستش؟ یه شرکت بزرگ را بندازی یا یه ویلای شیک و بزرگ بخری؟ کپریکورنیا انگار تو زندگی گذشتهشون اونقدر موفق بودن که هنوزم یه جورایی حسش میکنن. مثلا فکر کن یه روزی تو دفترشون نشسته بودن در حالی که کارمندا گزارش فروش میدادن و یه بلیت سفر به ایتالیا رو میز بود برای تعطیلات آخر هفته. اینا عاشق زندگی با استانداردهای بالا هستن. مثلا اگه قرار ماشین بخرن یه مدل معمولی نمیخرن. حتما باید چند تا ماشین مدل بالا باشه که هر روز با یه کدومشون برن سر کار. یا اگه قرار تعطیلات برن یه جای ساده نمیرن. نه، حتما باید یه ویلای شیک تو توسکانی ایتالیا باشه که از پنجرش تاکستان‌ها معلوم باشه. حالا فکرشو کن با یه کپریکورنی رفتی سفر. اولین جایی که برات رزرو میکرد کجا بود؟ یه جایی گرون تو اروپا یا یه کلبه لوکس تو کوه؟ اما این حس موفقیت و ثروت فقط تو چیزای مادی نیستش، تو وجودشون هم هست. کپریکورنیا وقتی راه میرن انگار یه ابهت عجیب دارن. شونه‌هاشون صافه، نگاهشون پر از اطمینانه و یه جورایی انگار همیشه میدونن دارن چی کار میکنن. این اعتماد به نفس از کجا میاد؟ میتونه این باشه که تو زندگی دیگه‌شون اونقدر شرکت‌های بزرگ و ثروت داشتن که هنوزم یه گوشه ذهنشون یادشونه چطور باید دنیا رو مدیریت کنن. حالا این حس هنوزم تو ذاتشونه. انگار هر جا میرن یه دفتر نامرئی باهاشونه که میگه من اینجام که موفق شم. بیاین یکم از استانداردهای بالاشون بگم.
کپریکورنیا هیچ وقت به کم قانع نمیشن. مثلا اگه قرار خونه بخرن حتما باید بهترین جای شهر باشه، با یه دکور که انگار از مجله‌های لاکچری در اومده. یا اگه قرار کار کنن حتما باید اونقدر بالا برن که همه بهشون نگاه کنن و بگن این دیگه کیه. اینا انگار از همون زندگی گذشتهشون یاد گرفتن که زندگی یعنی ساختن یه امپراتوری و استانداردهای بالا جزو خونشونه. در نهایت بذارین یه سوال جالب از شما بپرسم که خودتونم تو این ماجرا شریک شین. اگه تو زندگی گذشته‌ت یه مدیر عامل موفق بودی، فکر می‌کنی تو چه جور آدمی بودی؟ یکی که با تلاشش همه رو شگفت زده می‌کرد یا یکی که با جاه طلبیاش دنیا رو زیر پا می‌ذاشت؟ کپریکورنیا بهمون یاد میدن که یه ذره از اون حس موفقیت و قدرت هنوزم میتونه تو وجودمون باشه. فقط کافیه پیداش کنیم و بذاریم زندگیمونو به اوج برسونه. اگه دوست داری 9 نشونه‌ای که مشخص میکنه تو ثروتمند میشی رو با الهام از دلورس کنن بدونی، رو عکسی که تو صفحه اومده بزن تا از دستش ندی.